سلام، خوش اومدید. اولین ویدیو یوتیوب من. امروز که با هم دیگه هم آشنا بشیم با هم دیگه، همینطور یک رژ لب خیلی خوشگل یاد بگیریم. خب من اول از همه خودم معرفی کنم براتون. من فاطمه نیکخو هستم، از خوی و 11 سالم. امسالم قراره که برم 5 بخونم. با من همراهی بکنین تا با هم دیگه یک رژ لب خیلی خوشگلی بسازیم. خب اولین چیزی که نیاز داریم یک مداد سفیده. خب حالا من تراشمو گم کردم. یه مداد سفید، یه دونه کرم پودر یا ضد آفتاب کرم، رنگ کرم پودری، ضد آفتاب رنگی معمولا میگن، مارکشم اینه. و یه دونه اسمش چی بود اینا؟ یادم رفت. لب گلاس حرارتی و آینه طبق معمول و بیوتی بلندر. همین دیگه، به چیز خاصی دیگه لازم نداره. بریم که شروع کنیم. ولی از این شروع میکنم. خیلی زیاد شد. الان من چی کار کنم؟ وای، اوکی. ببخشید. به یک رژ لبم نیاز داریم. این رنگ شماره 20، شماره 20 نیاز داریم. خب بعد از اینکه این کرم پودر یا ضد آفتاب رنگیتون رو زدیم، این لب گلاس حرارتیتون رو میزنید. البته به وسطش میزنید. وسطش که زدیم، میایین همونجا رو با رژ لبتون که شماره 20 باشه با رنگ میکنید. به این صورت در میاد. حالا بیشتر از این نمیتونم دیگه نشون بدم. اگه شما منو حمایت بکنین و پیج منو فالو کنین و لایک بکنین، کامنت هم بذارین، زنگوله هم یادتون نره، من پیشرفت میکنم. میرم واسه خودم میکروفون و دوربین و پایه و
چرا اینا میخرم تا واسه تو ویدیوی خوبتری بگیرم. پس با حمایت های شما جلو میریم. اوکی. حالا این مداد سفید کارشو داره. بعد از اینکه زدیم میام دور تا دور لبمون رو مداد سفید میکشیم. ببخشید. اوکی. تموم. به همین آسونی. حالا میایم باز همین رو پررنگ تر میکنیم. البته با رژ لب. نه از نتیجه کار که دوربین شاید زیاد دیده نشه، ولی اگه خودتون انجام بدین فهمین که چجوریه. خب و اینم بود از این ویدیو. مرسی که تا آخر ویدیو همراه من بودی و این ویدیو رو لایک میکنیم. لایک و چنلم رو سابسکرایب و زنگوله بالا رو هم میزنیم. تا ویدیو بعد، بدرود.